آیا این ظهور داره در این که کار زشت هم نباید بکنه، زشت عرفی؟ یه دونه مرد محترم با شورت پا نمیشه تو کوچه بیاد، حروم کنی؟ از وقتی که سطر عورت داره مردم هست، زنم نیست فرض کنید که از اون جهت بگن حرومه. اما کار زشتیه. آیا این از عدالت ساقط میشه؟ جماعتی گفتن بله به خاطر اطلاق. غالبا فقها گفتن نه، اطلاق نداره مگر این منصرفه به محرماته، یعنی کار زشتی که حرام است اونو انجام نده.